گوشیشم جواب نمیده. خب دوباره زنگ بزن. حتما کار داره. هر وقت ببینه زنگ میزنه دیگه. اینم امکان داره که زنگ گوشیشو نشنوه ها؟ شفیع جان، یه ذره صبر کن لطفا. نه الان باید باش حرف بزنم. تو به ربیه زنگ بزن. تو یهو چت میشه؟ چرا این بچه ها میشی؟ مردم سعی میکنن بعد از ازدواج خیلی کم تو زندگی دخترشون دخالت کنن. بعد تو چرا نمیخوای درک کنی؟ چیکار کنم؟ دلم براش تنگ میشه. پس با دلت حرف بزن. خانوم چی شده؟ خانوم اون پسره اومده. جمال. جمال، تو کجا رفته بودی؟ میدونی ما چقدر دنبالت گشتیم؟ حتی تا روستات هم آدم فرستادی. یه دفعه کجا غیبت زد تو؟ خانم تو بیمارستان بود. بیمارستان؟ بله، به خاطر یه تصادف شدید حافظش از دست داده بود. بیچاره یه مدت طولانی تنها و بیکس اونجا افتاده بود. وای خدایا. باشه شما بفرمایید حالا. تو کدوم بیمارستان؟ بیمارستان سیتی. ولی ما که همه بیمارستانه شهر رو دنبالش گشتیم. من خودم هم یه مقدار تلاش کردم تو فضای مجازی و جاهای دیگه، ولی شاید شما چیزی ندیدیم. ما خیلی سعی کردیم تا پیداش کنیم. حتی به پلیس هم خبر دادیم. ولی هیچ خبری نشد. اینطوری فکر کنین که جمال از اول زندگیش شروع شده. بیچاره حتی اسمش هم یادش نمی اومد. الان که یه ذره بهتر شده، به خواست خودشه که آوردمش اینجا. آره کار خیلی خوبی کردین. ما خیلی نگران بودیم که آخه این پسر کجا رفته؟ هوری کجاست؟